سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. اومدیم برای یک تست چیت خفن داخل چنل مستر چیت. بچه این اولین ویدیو بنده هستش و امیدوارم که از این ویدیو حمایت شه. بچه این چیتش واقعا چیت خفنیه، چون هم اسپید داره هم آنتن داره و واقعا هرچی درباره این چیت بگم کمه. واقعا چیت حقیه. شما یعنی هر جا رو تیر بزنید انمی باشه، انمی دمیج میخوره و اسپیدش هم نشسته، دراز کشیده، هر طوری که شما بخواید اسپیدش کار میکنه و واقعا چیت خفنیه دیگه. هرچی در مورد این چیت بگم کمه. ما این راند کلش ساده رو تموم کنیم، سری میریم برای آموزش ویدیو. خب بچه واقعا خودتون ببینید. بعد آپشنای خفنی هم داره دیگه، مثلا بهتون داخل طول بازی بهتون نشون میدم که چه آپشنای خفنی داره. مثلا یکی از آپشناش اینه، وایسید الان من نزدیک انمیشم. مثلا انمی پشت دیوار باشه، شما اصلا انمی مثلا پشت دیوار باشه، انمی میاد دهن شما، یعنی شما به انمی تیر بزنی انمی خود به خود میمیره. مثلا ایشون الان پشت دیواره، من تیر بزنم ایشون میمیره. مثلا من اینجا انمی برای من اینجا بوده ولی کشتمش، لوت باکسش اینجا. واقعا خیلی خفنه. مثلا یارو پشت دیوار باشه، شما نزدیک دیوارشی، انمی میاد تو دهن شما فقط کافیه تیر بزنید دیگه. خیلی راحت میتونید انمی رو بکشید. همونطور که گفتم واقعا چیت خوبیه و حتی ریختن چیت هم خیلی راحته. یعنی آموزشی که این چیت داره خیلی راحته و نمیدونم چی بگم. و یه دور دراز کشیده بریم انمی رو بزنیم. شما فقط دستتون رو روی تیر بزن. مثلا این انمی الان پشت کانتینره، اینجا نزدیک کانتینر میشم، انمی رو میزنم. و آنتنش هم خیلی آنتن خفنیه دیگه، یعنی هر جا باشه به شما انمی رو نشون میده. مثلا دیدید انمی اینجا بود، لوت باکس انمی ایناش، بعد من اینجا بودم انمی اومد داخل دهنم. کلا خیلی چیت خفنیه و آموزشش هم که بسیار راحته. بچه‌ها اگه لایک های این ویدیو به 10 تا یا 20 تا برسه، من هر روز برای شما این چیتای خفن رو میذارم. همین خیلی مثل همین چیت دیگه، چیتای خفن دیگه. مثلا هرچی چیت خفن باشه رو برای شما میگردم و پیدا میکنم و به صورت خیلی راحت برای شما میذارم. چیتو بزنید عشق کنید. بریم سراغ آموزش چیت. خب بچه ها اومدیم برای آموزش چیت. خب شما وارد چنل تلگرام من میشید که آیدیشو داخل پیام‌ها میذارم. اینجا یه فایل OBB داریم با خود فری فایر. شما میزنید اولی فری فایر رو دانلود میکنید. وای میسید فری فایر دانلود شد. فری فایر که دانلود شد، شما وارد فری فایر میشید. وارد فری فایر شدید، همچین صفحه براتون باز میشه. از این صفحه بیاین بیرون، دوباره وارد اینجا شید، بزنید رو OBB زد آرشیور. اینجا این فلش به سمت بالا رو بزنید و اینجا به علاوه اینجا رو بزنید، ایجاد پوشه جدید. یه اسم همین جوری برای چیتون بذارید، برای پوشتون بذارید و OBB رو بفرستید داخل این پوشه. خب شما بزنید رو این OBB رو کپی کنید، بیاید عقب. اینجا اندروید، OBB، فری فایر مکس و
فایل رو میریزید داخل فری فایر مکس. خب بچه بهتون بگم این فری فایر معمولیتون رو هیچ کاری نداریم، یعنی هیچ اتفاقی برای فری فایر معمولیتون نمیافته. بعد اینجا دوتا میایید عقب، وارد تلگرام میشید. این رمز منوی چیت رو شما کپی میکنید. کپی که کردید وارد فری فایرتون میشید. وارد فری فایر که شدید اینجا بایستید الان بالا بیاد. شما اینجا باید چیتتون رو وارد کنید. میاد چیکار میکنید؟ اینجا عکس کیبورد داره رو میزنید و اینجا خود چیت میاد و این کلیده رو میزنید. بایستید الان فلانه. کلیده رو میزنید، عکس کلید داره میزنید و منوی چیت براتون باز میشه و به این سادگی شما همه رو روشن میکنید و وارد میشید. و اگه اکانتتون بند شد یا رفت بلک لیست، شما این گزینه آخر رو روشن کنید و از اکانت مهمانتون بیاید بیرون و دوباره رو قسمت اکانت مهمان بزنید و یک اکانت مهمان جدید ساخته میشه. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. تا ویدیوی بعدی بدرود.